عزیز دل من، اونها دنبال رضای الله بودن. گفتن خیلی سخت است، زنان مسلمان میگوید سخت است حجاب کردن. ایمان تایلور گفت من این حدیث پیامبر به من رسیده که عایشه راوی حدیث است، میفرماید من التمس رضا الله فی سخط الناس، کسی که به دنبال رضای الله است در حالی که مردم از اون خوشنودن، رضی الله عنه و ارضا عنه الناس، الله از او راضی است و مردم را هم الله از او راضی میگرداند. پس عزیز دل من، اونهایی که در طلب رضای الله هستند، الله اونها را راضی میگرداند. روز قیامت الله اونها را چی میکنه؟ راضی میگرداند. قرآن را ببین چه میگه. بسم الله الرحمن الرحیم و سیجنبها الاتقى الذی یؤتی ماله یتزکی و ما لأحد عنده من نعمت تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف یرضى. الله رب العزت و الجلال در سوره لیل میگه اونهایی که تقوای الهی را پیشه کردن، پرهیزگارترین را الله زود است که از آتش جهنم دور میگرداند و دور میکنه. اون چی کسی است؟ او کسی است که مال خود را در راه خدا انفاق میکنه تا خود را پاک بکنه، از کثافت بخل، از ناپاکی بخل خود را پاک کند و این در راه خدا انفاق میکند به فقرا و مساکین، نه به خاطر این که از کسی برگردن این حق باشد، بلکه در طلب چی است؟ الا ابتغاء وجه ربه الاعلی. این انسان در طلب رضای الله است. الله چی میگه؟ ولسوف یرضی، زود است که الله ای را راضی میگرداند و ای راضی میشود. دوست نداری روز قیامت الله از ما تو راضی باشد؟ ای عزیز من، روز قیامت روز سخت است. زود است که راضی می شود از کاری که کرده. یه دختر خودش قصه می کند، می گوید من بعد از این که از پاهنتون فارغ شدم دنبال کار می گشتم که در دوائر حکومت کار بکنم، در یکی از شرکت ها کار بکنم. گفت زمانی بود که کار به دست آوردن خیلی سخت بود. من در یکی از شرکت هایی که خیلی مشهور بود کار پیدا کردم، استخدام شدم. وقتی رفتم سر کار، رئیس شرکت با من صحبت داشت. برای من گفت که من تو را به این شرکت استخدام کردم، شرایط دارد این شرکت. گفت شرایط را بیان کرد و بیان کرد. گفتم میپذیرم، درست. بعد اخیر دختر گفت که من قبول دارم همه شرایط را، من هم شرط دارم. میگه رئیس شرکت گفت بفرما. گفت شرط من این است که من با حجاب میایم سر کار خودم، با حجاب میایم سر کار خودم. رئیس شرکت گفت نه خواهر، سیاست شرکتمان با حجاب در تضاد است. هر که در شرکت ما کار میکند از طبقه زنان حجاب نباید داشته باشد و الا انصراف بدهیم، این شرکت جای شما نیست. میگه اندیشیدم و فکر کردم که چی کار بکنم. از این کار خوبتر به دست نمی آید. به سختی این کار را به دست آوردم، به هر زن هم به دست نمی آید. من به تکلیف این را به دست آوردم. اگر حجاب بکنم شرکت را از دست می دهم، اگر به شرکت کار کنم الله را از دست می دهم. کدام یکی را انتخاب بکنم؟ میگه برای رئیس شرکت گفتم شرکت هم مال تو، کارش هم مال تو، من حجاب خود را ترک نمی کنم. من ترک شیئا لله، کسی که برای الله چیزی را ترک بکنه عوضه الله خیرا من، الله بهتر از او را نصیبش میگردانه. این زن میگه از شرکت بیرون شدم در حالی که قلب من روشن بود، در حالی که قلب من روشن شده بود، پاهای من قوی شده بود، من انرژی گرفته بودم، من ناراحتم نبودم چون دنبال رضای الله بودم. 15 روز نگذشت قسم میخورد به رب کعبه، قسم بعد از 15 روز به من کار پیدا شد که از کار قبلی من خیلی بهتر و ماشی که در این شرکت به من میداد از شرکت قبلی خیلی بهتر و حجام مرا هم قبول کرده بود. اینها تویی که به خاطر الله قدم بگذاری. من این پیام را به اون خواهران میدهم
که ای خواهره که تو دکتری، نمیخواهم به آتش جهنم بسوزی، تو خواهر مسلمان من هستی، چگونه وقت سر کار میروی حجاب را رعایت نمی کنی؟ میخوای با بی حجابی کی را راضی بگردانی؟ کی از تو خوشنود شود؟ چه درد را درمان میکند جز این که تو بازیچه دست بوالهوسان میشوی؟ اونهایی که پرستار هستن به اونها هم میگویم، اونهایی که در دوایر حکومت کار میکنن، زنان معلمن در پاهنتون، معلمن در مکاتب، چرا حجاب خود را خواهرم رعایت نمی کنی؟ میترسی که از مکتب اخراج شوی؟ نمیشوی، خدا از اون بهتر را نصیبت میگردانه. میترسی که از دکتری بیرون بندازن؟ نمیشوی، الله بهتر از اون را نصیبت میگردانه. عزت هم داری، اون وقت خدایت هم از تو راضی است و مخلوق هم از تو راضی می شود. ولی متاسفانه چی می شود که امروز جوانان بروند به خواهران خودشان بگوین خواهر به خاطر خدا به حجابی نکن. ببرین داستان همین خواهر را به خواهران تعریف کنید. این در کشورهای اروپایی اتفاق میفته، یک مسلمان هست یا خواهر مسلمان هست، چون دنبال رضای الله و دنبال خوشنودی الله هست،